سلام بچه، به ویدیو امروز خیلی خوش اومدید. تو ویدیو امروز میخوایم یک سری بزنیم به ویژگی‌ها یا فیچرهای به یاد ماندنی یا حتی فراموش شده وارزون که خیلی همون باش خاطره داریم، مخصوصا کسایی که وارزون یک شروع کردن به پلی دادن، که اگه بخوایم مثالشو بزنیم از بانکرهای وارزون بگیر، اسپشیالیست، نمیدونم، حالا بیایم جلوتر بکپک، سیستم بکپکی که توی وارزون 2 داشتیم و حالا فیچرهایی که میتونیم مثال بزنیم. خودم هنوز ویدیو ندیدم، یه شاتات کنیم به پیج یا چنل اورنریز پلیز که قبلا اما متاهای خاطر انگیز وارزون رو بهش ریاک رفته بودیم. این دفعه هم میخوایم یه ریاک بریم به ویدیویی که آماده کرده راجع به فیچرها و اتفاقات به یاد موندنی، حالا به قول خودش فراموش شده یه وارزون. بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. مثل همیشه لایک، ساب، کامنت، زنگوله، نوتیفیکشن یادتون نره. آخر ویدیو هم اگه کامنت چیزی باشه که نیاز داشته باشه جواب بدیم، آخر ویدیو هست، پس آخر ویدیو رو هم دست ندید. خب من بچه صدای خود طرف و صدای موزیک رو یه مقدار کم میکنم به خاطر اینکه امکان اینکه موزیکش کپی رایت بخوره هست و ما با یه موزیک دیگه جایگزینش میکنیم، ولی برای اینکه خودم متوجه بشم چی میگه صداش یه مقدار کوچیکی هست تو تصویر. ریوایو پیسول چی بود این اسمش؟ بو بود بکنم. توی ایونت راکی اومد. ببین تایتلش اینه The Entire History، یعنی تاریخچه فیچرهای فراموش شده در وارزون. البته فراموش شده که نمیشه بگی، یه جورایی همون میشه به یاد موندنی، چیزایی که تو ذهن ما مونده ولی الان نیستن اون فیچرها. هواپیمای کالدرا بود واقعا، یادم امین بروستی باش رکورد کیل زده بود. چی بود تایتل؟ ایموت ان اسپری. خب شاید بگم یکی از خفن ترین فیچرهای وارزون یک همین ایموت ها و اسپریاش بود که واقعا خفن بود، یعنی به شدت جای خالیش احساس میشه توی وارزون و نمیدونم مثلا بخوام برش گردونن چون هیچ صحبتی هم راجبش نیست. No business removing. I know the emotes were very mild, especially when compared to other games, but it allowed for the game to have a little more personality considering we didn't have proximity chat during this state of the game. We also had sprays at this point, which were another small feature. اسپری هم حتی این اسپری مثلا رو در دیوار خیلی یادتونه تو وارزون رو در دیوار سولجرها رو یا سربازا رو میکشیدن و خودت قاطی میکردی و از موقع میترسیدی. باحال بود به نظرم. Spray painting a soldier on the wall in the gulag to bait enemies, or spray painting your enemy a vibrant color so that way when you fought them in the actual gulag they stuck out like a sore thumb. I'm not sure the reason for vaulting both of these features, especially when this also would bring in more ways to make money in the shop. The amount of people that would fork over money just to have some stupid hand gesture would be crazy. I guess since this was the only form of communication between enemy players, واقعا خوب بود دیگه خدایی. didn't see a need for it to come back. شیلد تارت تو مارچ 2020. یادتونه تو وارزون یک زیاد بود، به دردم میخورد خیلی کسی استفاده نمیکرد ولی خوب میزده. یادم نیست این شیلد تارتو. Aside from being exposed, despite having a shield, it was super weak and took several shots to down someone even with a slow fire rate. میگم این همین مشکلی داشت. دقیقاً هم چیزی بود که هیچ کی استفاده what the fuck is. ولی خوب می‌زدن. نمیدونم بر من یادم نمیاد زیاد ازش استفاده کرده باشیم. استاپینگ پاور خیلی اوپی بود یادتون باشه، چون کارش این بود که شیلد و اچ پی با هم کم میکرد. عملا شیلد داشتنتون فایده نداشت، اون اچ پی هر چی سریعتر از بین میرفت فرق میرفتید. exact number, but it buffed your damage by a landslide. Although it was only one magazine worth of a buff, it still drove me crazy in that you could hit way more shots than someone with the exact same gun. خب چیزی که ایجاد میکرد این که ریکویل گانتون زیاد میکرد، ولی خب بازم غیر بالانس بود. این داره مقایسه میکنه، مثلا ببین
با کیلوی چند تا تیر میزنه. نفهمیدم. اون دو تا بود. در صورت اینجا که نمیتونست تست کنه تو مولتی، تو وارزون باید تست که ورش داشتن کلا. یادم آها بعدش چیز گذاشتن یادتون باشه توی ریورس و فکر کنم زمان کادرا یه باکس اد کردن به نام نبیولا رانس که حالت گس داشت، یعنی به انمی میخورد گس دمیج داشت. بانکرز یادش بخیر بانکرها. خدای خیلی خفن بود بانکرها. Once inside, you had an insane amount of loot for yourself. I missed this a lot because it was RNG dependent. It didn't happen every game, so whenever someone in the squad got a key card, the game's objective immediately would revolve around finding the nearest bunker. I know today we have a couple similar things. حتی الان این بانکریه که جدید توی ریورس، حالا کسایی که نمیدونن یه توی کیپ اگه اشتباه نگم اسمشو، یه اتاق پادشاهه که بالاش دو تا مشعل، اون مشعل ها روشن کنید برید روی صندلی بشینید، این در این بانکر باز میشه، بعد برید پایین، بعد این معما رو حل کنید که این معما شما یه آتیشی چیزی پرت کنید روی این دره، جای مشعلایی که باید روشن باشه تو اون اتاق بهتون نشون میده و طبق این معما بعد اون مشعل‌ها رو روشن کنید و در بانکر باز میشه که حالا یک دونه گان لودی بهتون میده و کلی پول و این داستانا که حالا خودتون بیشتر میتونید راجبش تحقیق کنید. ولی بانکرهای به نظرم درنس خیلی باحال بود. سپلای چاپرز کدوم بود؟ یادتونه باید میزدیم چاپرها رو که دراپ بشن و به قول معروف فکر کنم پول فقط میداد. یادم نیست. وای MP7 اینا رو بهتون میداد. سه تا UAV میداد فکر کنم. کلی امونیشن باکس اینا. خدایی ورنانس هست فکر میکنم ورنانس خفن‌تر بود. Warzone 2 and 3 because you can actually pilot these now, which is really cool, but the whole supply chopper event is no more. اسپشیالیست. So technically the specialist یادتونه این تاوره که میرفتی نمیدونم چیز داشت هر کی زودتر میرسید بود یا یه کلید داشت، یادم نیست دقیقاً اسم تاورش اگه یادتون بود تو کامنت ها برام بنویسید حالا اگه توی ویدیو نگفت. اسپشیالیست جاش واقعا خالیه. اسپشیالیست حتی میتونید بخری یادمه، حتی تو ریورس فکر کنم میشد بخری، خیلی هم گرون بود. منتظر ریورس هستید یا نه؟ پرکای وارزون یکه. اینایی که بهتون میداد اسپشیالیست همه پرکار بهتون میداد دیگه. Revived teammates faster, saw enemy footsteps, and could see enemy equipment. On top of this, you received all the weapon perks, which include slide. راست یادش بخیر زمانی که ونگارد اومد یادتون باشه گانا هم پرک داشتن که اگه اسپشیالیست میگرفتید پرک گانا رو هم بهتون میداد. یه چیز خیلی خفنی بود واقعا. And on top of this, I'm pretty sure you also had an overall 10% movement buff, which was just a very solid plus. Needless to say, this was a pretty sought-after item to get your hands on in Warzone 1, and we haven't seen specialist bonus in the game since Warzone 1, and I'm honestly not too upset at that. I personally thought it was pretty broken. I mean, I don't mind them bringing it back in like an LTM or something, or like in certain game modes, and they've already teased bringing it back in like this tweet from a couple months. حتی راست میگه قراره برش گردونه فکر کنم همزمان با ریورس، چون این تاور ریورس و این آیتم اسپشیالیستی که احتمالا تو ریورس. So I guess we'll see. Please do not put this in ranked. کامبت بو
مال زمان راکی بود دیگه. یادش بخیر. یادم ماشینا رو وانشات میکرد. This was a kill streak that essentially had the same exact properties as the bows from Rise and Drag Zombies from Black Ops 3. Go to Zombies map. ولی چقدر چالش این داستانا تو زمان وارزون 1 بود. چقدر حال میداد. چقدر اینو حذفش کردن. بوها رو هی حذفش کردن، ادیتش کردن که میگن بالانس باشه. Maybe with a few more nerfs, the bow can get to a balanced state, but I don't miss it, and I hope it doesn't make a comeback anytime soon. Planes. Oh, هواپیما. یادتون اول ویدیو هم گفتم امین بروسلی فکر میکنم رکورد کیل داشت، رکورد کیل خفنی هم داشت. هم جز کسایی بود که خیلی خوب میرون این هلیه رو. هلی که نیست هواپیما. I for one don't think planes mesh well in Warzone. I think helicopters are plenty for aerial vehicles. And in Caldera, they were significantly overpowered even after some nerfs. It just kind of disrupted the gameplay with an R. خیلی هم بخشید چرت بود، یعنی قشنگ بازی رو خراب کرده بود. The damage was also ridiculous if I'm not mistaken. It was just a ولی خب میگم جزء چیزای فراموش نشدنیه واقعا وارزون این چیزا. اینجا رو what the fuck PDS این فیلد آپگریدی که نداریم دیگه الان فکر کنم. خیلی فیلد آپگرید به نظرم باحالی بود. میتونستی تو گس چیز کنی، زنده بمونی. بال بود خدای من، دوست داشتم اینو. یادش بخیر با همین روش بکنم چیز کردیم دیگه، بدون کیل وین گرفتیم. But if this were to be brought back to Warzone 3, which by the way, I think they like teased that it was coming back like in a tweet or something a couple weeks ago. With the new looting system, stowing multiple of these could be problematic, so they maybe have to nerf it when they bring it back. But overall, I cannot wait to have this back in Warzone. Portable Redeploy هم بالونه. این الان درونش هم هست. به نظرتون درونه بالتره یا بالونه؟ به نظرم بالونه خیلی بالتر بود، خوشگل‌تر بود. Redeploy balloons were a nice way to expedite your rotations and keep the flow of the game from becoming stale on like the bigger maps. Since this was introduced in Caldera, which most players didn't touch, I don't think we've been able to see these used in their full potential. This would work wonders on a map like Urzikstan. Although the stationary balloons exist, it would be nice to have your own wherever you want, and also would have. البته نداریم دیگه، پورتیبلشو نداریم، پورتیبل درون رو ما نداریم. یه دونه داریم PDR که البته همون میشه دیگه، PDR که پورتیبل درون میشه، ولی اینجوری نیست که مثلا بکاریش همه استفاده کنن، یا حالتی که فقط خودت میری بالا. ولی زمان کالدرا من یادمه که میکاشتیش همه استفاده میکردن، ولی خب الان اینجوری نیست. As far as resurgence goes, I don't think this is a real necessity, especially ازم قدیمیش بالتر بود. I think there's a lot of stationary balloons and like adding portable ones would just be a little redundant. Backpacks. مال وارزون 2 دیگه. The overhaul to looting in Warzone 2 wasn't always so seamless. With some trial and error, we got the looting system we know today, but before that, we had a looting system that was significantly more in depth with a different backpacks. خدای خیلی چرت بود. خیلی چرت بود. این جزء چیزاییه که واقعا رفت سوخت می‌بود. My why Warzone 2 is hated so much video. I'm about to repeat myself, so bear with me. And if you haven't watched that video, maybe watch it after this one. The third weapon slot was an amazing feature that gave این یه دونه چیز داشت. حالا اونایی که بازی نکردن یه بک تمام خوبیش میشه یا بعدیش. حالا من میذارم جا خوبی. یه چیزی داشت میتونی سه تا گام ورداری. البته که یه جوری بعد حساب میشه، چون مثلا شما AR SMG برداشتی، کنارش هم اسنایپر رو برمی‌داشتی. عملا همه تو مپ اسنایپر داشتن، ولی خب 3 تا گان میتونستی برداری. Running your traditional AR and then SMG, and then maybe you have like a sniper or shotgun in your backpack, or if you're like a real sick bastard, maybe an RPG. It just felt so good. As far as how it would fare today, I'm not really sure how that would go down. It would probably be broken, but I think there's a way they could fix it. Maybe get rid of the extra inventory slots and just give you the extra gun, or maybe make different iterations of the backpacks, kind of like they do with vests. Maybe one just gives you the third weapon. زجری کشیدیم وارزون 2 خودمونیم، خیلی بد بود. غیر از مپش بقیه چیزاش واقعا بد بود.
ریوایو پیستول یکی از مشکلات زیاد وارزون 2 که وان شات میشدی، ناک نمیشدی، درجا وان شات میشدی. باگای زیاد ریوایو پیستول که انقدر زیاد بود تو وارزون 3 حذفش کردن و گفتن تا زمانی که کامل به قول معروف فیکسش نکنیم برش نمیگردونیم و هنوز هم برش نگردونن. ولی فیچر بدی نبود، فیچر باحالی بود. این که مثلا از دور مثلا میتونی هم تیم تو ریوایو کنی، من دوست داشتم. ولی خب حالا خیلی باگ داشت دیگه. It was convenient if you were being held and just needed delay suppressing fire as the revive pistol was working its magic to prevent them from getting thirsty. If you had it in your field upgrade slot, it also acted as a self-revive, which is a nice bonus. However, the absolute funniest feature was that you could actually revive downed enemies with it. ها این انمی تو نمیتونستی با این چیز کنی. Hilarious encounters. And since you can't give up while you're being revived, you could in theory revive someone 4 times without them having a chance to do anything about it, which is the ultimate BM. assimilation چی؟ When Warzone 2 launched, so did DMZ and فکر کنم همین همدیگه رو اینوایت میکردن تو تیم. این فیچری بود که DMZ اومده بود بچه‌ها. مثلا البته مود خاص داشت، یعنی شما تو هر مودی نمیتونید این کار کنید، یا باید تو DMZ یا یه مود خاص. مثلا سولو جوین میدادی ولی تا 6 نفر میتونستید با هم دیگه تیم اپ کنید. بد نبود، بعضا باحال بود. اینم از بچه‌ها فیچرها یا ویژگی‌های به یاد موندنی یا فراموش شده. اصلا خیلی جالبه به یاد موندنی. من خودم میگم اسمشو بذاریم به یاد موندنی، ولی خب صاحب اثر گذاشته فراموش شده، forgotten features. به نظر شما کدوم فیچر یا ویژگی هست که اینجا توی این ویدیو بهش اشاره نکردیم و دلتون میخواد که برگرده به وارزون، دلتون براش تنگ شده؟ حتما تو کامنت ها برام بنویسید. بریم با هم دیگه سراغ کامنتاتون و ببینیم که سوالی چیزی هست یا نه. خب بچه کامنت گذاشتید که راجع به شادومن چجوری میشه اصلا اوکیش کرد، نحوه شادومن و این داستانا چی. اولا برای اینکه شما بفهمید شادومن شدید یا نه، توی گوگل سرچ کنید اپیل بن اکتیویژن. شما وقتی اینو سرچ کنید اولین لینکی که میاد اپیل بن اکتیویژن ساپورت، لاگین کنید، فلان کنید. حالا مثلا من لاگینم بکنم. خب همونطور که میبینید زمانی که لاگین کنید بهتون میگه نو بند دیتکتد شدید یا شادومن. جدیدن شادومن به یه اسم جدید پیدا کرده به نام لیمیتد مچ میکینگ، یعنی باعث میشه که مچ میکینگی که شما دارید خیلی خاص باشه، با هر کسی نندازتتون و به قول معروف همون شادوبن خودمون. حالا راه حل داره یا نه؟ مسلما قبلا داشت. شما میتونستید تیکت بزنید و پشتیبانی صحبت کنید اگه تونستید از طریق ساپورت به جایی برسید که فبها، ولی جدیدن خیلی کم بتونید تیکت بدید. اکثرا شما رو به همون Q&A معروفشون رجوع میدن که باید وایسید، صبر کنید. طول مدت شادوبنتون یه هفته است، ممکنه بیشتر هم باشه ولی مینیمم یه هفته است. کاریش هم نمیشه کرد، یعنی راه حل خاصی نداره من بهتون بگم این کارو کنید دیگه شادوبن نمیشید. یا سعی کنید نرم افزارهای اضافه خارج از کالاف دیوتی، VPN، آیتمایی که اصلا مربوط به گیمتون نیست و از رو سیستمتون یا پاک کنید یا رانشون نکنید. مثل سیستم یادمه به سیستم RGB مثلا کیستون اگه باز باشه گیر میده آنتی چیت، و البته که خیلی از این شادوبنا مربوط به ریپورت زیادی که شما میشید، ولی در کل اونا رو هم از رو سیستمتون بردارید، رانشون نکنید که یه وقت منجر به بن دائمتون حداقل نشه. این از سوال شادوبن. خب بچه‌ها اینم از کامنتاتون بود. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. تا ویدیو دیگه بدرود.